جوجه زرش فرو دارم سخت اومده. نه خانم پایین هشتم. واقعا عالی بود. دستتون در کنه. نوش جونه. مال منو بیاری میگه نمیخوام. آره بابا گیره 4 تا 5 4 تا 5 Thank you.
دست راست پلا رو بریم پایین. خانم صبر کن جدا کنم نداری مشکل ندارم جا
شالا $1 $4 dinar.
بیسته آفا چقدر تنده بیسته بیسته هویج بیسته هویجا بیسته هویج بیسته بیسته خانم دم کنی دستگیره جواب نمی برای بیزون کامل برای بیزون Daha tamam, solda devam var. Önce